الو، در این برنامه ما درباره وسترن کلاسیکل سازها صحبت میکنیم، یعنی اینسترومنتس. خاصی که ما درباره سازها که در میان زمان از باروک تا کلاسیکل سازنده یعنی میوزیشنز استفاده میکردن در یورپ. ما در شهر ونیس شروع میکنیم. از اینجا ما مختلف پرسپکتیو داشته باشیم. ما امروز درباره اینسترومنتال میوزیک صحبت میکنیم. یاد بیاوری از انگلیشمن کوریات. او بسیار چیزها نوشته وقتی که او در ونیس شرکت میکرده و his accounts are very important even today. کوریات یک انگلیشمن بوده و در اون زمان در انگلستان یک ورایتی از پروتستانتیزم مردم تمرین میکردن. اما شاید میشه است و هم استاد در کلاس این چیز گفته که شاید کوریات زیاد دوست داشتد برای رومن کاتولیسیسم. وقتی که او در ونیس بوده او بسیار تعریف از محیط اونجا میکرده، خاص کرکه دین که همه مردم تمرین میکردن و طریق عبادت از اون مردم. در زمانی که نزد سال 1600 sometimes سازنده یعنی میوزیشنز از یک کتاب موزیک میخواندند وقتی که پرفورم میکردن، یعنی فقط یک ستند بوده و همه میوزیشنز از اون یک کتاب پرفورم میکردن. چند بار کویر میوزیک ستندز outward facing میگذاشتند چون آنها میخواستند که به آدینس نشان بدهند از موزیک که آنها پرفورم میکردند. در اون زمان کریستین مردم سسپیشس بودن از instrumental musicians. آنها فکر میکردند که instrumental musicians غلط یا خراب کمپانی داشتند، یعنی instrumental musicians خوب رپیوتیشن نداشتند و برای چند سال instruments مجاز نبودند در برنامه یا مجلس کریستیانیتی در گرجاخانه یعنی چرچ. یک مشهور کتاب است، نام از اون کتاب است The Spectaculous و در این کتاب آثر میگوید که چقدر شرمنده میشده به خاطر دیدار از instrumental musicians. آثر فکر میکرده که instrumental music مثل که راکس یعنی دانسینگ خیلی obscene چیزا بودن. او فکر میکرده که instrumental music یک رشته با sensual pleasure داشتد و برای این دلیل instrumental music مجاز نباید بشود در گرجاخانه یعنی چرچ. امروز استاد یک مثال داده که فقط به خاطر دلیل که در کتاب The Spectaculous آثر نوشته که instrumental music هم حرام است و هم در اون زمان عیسی مردم رسم دیگه داشتند. مثلا داده که در اون زمان زنان یعنی خاتون همیشه در سر پرده داشتند، یعنی در heads were always covered. ولی الان در این زمان ضرورت نیست که ما باید این همون چیزها بکنیم. ما الان درباره 3 ساز یعنی اینسترومنت شروع صحبت میکنیم. 1. کورنتو. بسیار مردم سوال میخوان بپرسن که چرا ما استفاده از ترامپت نمیکردن. جواب است که ترامپت استفاده میکردن برای شاهی یعنی رویال پروسیشنز و ترامپت برای این دلیل استفاده نمیکردن در گرجاخانه یعنی چرچ و instead و استفاده از کورنتو میکردن. کورنتو آواز دارد کم مثل که سکسفون و کم مثل که ترامپت. یعنی شاید شما احساس میگرین وقتی که کورنتو میشنوین که somewhere در میان ترامپت و سکسفون است. یک لیریکل و هم ورچووسیک اینسترومنت است. بعد از سال 1600 سازنده یعنی میوزیشنز بسیار کم استفاده از کورنتو میکردن، اما for the last 20 یا 20-30 years سازنده دوباره تمرین از کورنتو شروع میکنن. ساز 2. سکبت. این مثل که ترومبون بوده اما سایز of the bell دیگه است as compared to ترومبون، یعنی که کم کوچک بل دارد. این یک چمبر ستایل اینسترومنت است و بالکل آواز مثل ترومبون دارد اما کم چیزها فرق دارد. هم از سکبت برای این past 20-30 years سازنده دوباره تمرین از سکبت شروع میکنن. تا سال 1800 یک رسم رواج در یورپ بوده که سازنده تاور میوزیک میکردن که در وقت صبح آنها from the top of a tower ساز آواز میدادند. یک مثلا دادم به شما. ساز 3. strings یعنی تار. یک مثلا میدم از یک string instrument ویولاز د گامبا و هم ببینین جرمن ویولاز د براچیو.
این ساز میوزیشنز آن دی آرم میزندن، تیپیکلی 6 تار داشتن و فرتد بوده. خیلی یونیک ساوند داشته اما همه یونیفرم نبودن. برای این دلیل گروه موسیقی در اون زمان sets می خریدند so that they would all sound similar. این ساز ویولاز دیگم به آواز دارد که خیلی چولین با وایولین است. وقتی که یک گروه از ویولا دیگم به میزندن آواز خیلی قشنگ میدادند. ما هم الان کامبینیشنز داریم از موزیک که خیلی بزرگ است با جدید کامپوزیشنز، یعنی الان بسیار کمپوزرز این طریقه استفاده میکنن با بزرگ اینسترومنتس کامپوزیشنز در یک جدید ستایل تازه آهنگ می نویسن، یعنی کمپوز میکنن. ساز چهار وودوینز و کیبوردز. یک ساز است شامز و هم یک دیگه خیلی اینترستینگ ساز است کرم هورنز. این ساز یک خیلی مختلف ساوند دارد. It's kind of like a buzzing sound. اما فقط یک اکتیو رنج دارد. اگر شما هرگز کازو شنیدی که شما برای $2 یا $3 میتوانی بخرین از میوزیک ستور کازو، این شاید یک چنین ساوند است از کرم هورنز. اما ساختن کرم هورن بیشتر کامپلیکیتد است. این ساز دیسپیر شده در late 17th century، یعنی گم شده، اما الان میوزیشنز کوشش میکنن ریوایو بکنن. و هم در اون زمان stringed keyboard instruments وجود داشتند، مثلا زیتر و پلاکت ارگن یا هارپسیکورد. ما میخوام بگردم در سوی مگنیفیکت. ما در برنامه که ما قبلا ساختم ما درباره مگنیفیکت صحبت میکردیم. میخوام بپرسم از شما که در مگنیفیکت این همه اینسترومنتس که ما درباره الان صحبت میکنیم چه رول دارن در مگنیفیکت؟ یاد بیاوری که مگنیفیکت چیه؟ یعنی این مگنیفیکت یک دعا از مادر عیسی مریم که او خوانده وقتی که او دیدار میکرده با کازنیش الیزابت. در مجلس کریستیانیتی کوایر این دعا چنت میخوانن، اما وقتی که کوایر مگنیفیکت چنت میخوانن اینسترومنتس چه میکنن؟ استاد امروز جواب میداده که اینسترومنتس دابلینگ میکنن، یعنی همون نوتس که کوایر آواز میدهن اینسترومنتس هم میزنن. اینسترومنتس هم کوردینگ میکنن و هم اینسترومنتس ساوند امپلیفای میکنن. High sound becomes with cornetos and low sounds become associated with the sackbuts. الان میخوام بپرسم از شما که آیا ما ضرورت داریم برای اینسترومنتس وقتی که ما مگنیفیکت پرفورم میکنیم؟ جواب میدم از که نخیر، ضرورت نیست. ما هم اکاپلا میتونیم کنیم یا فقط استفاده از چند اینسترومنتس میتوانیم کنیم. پس ما چطور میتوانیم بفهمیم که چند بار absence of certain instruments است در performances؟ این خیلی variable است. همه چیزها که کمپوزرز یا دایرکتورز میخواستن و همون چیزها میکردن. مثلا کمپوزر میتونه بگوه به میوزیشنز که شما خودم اینسترومنت میزنی، شما کدام سو با این موزیکی میخواهی بروی، شما خود چی میخواهی. ببینین یک مثلا میدم به شما از کمپوزیشن گابریالی کانزونه. این یک اینسترومنتال پیس است و بهتر سوتد است برای اینسترومنتس و ضرورت نیست وقتی که ما مگنیفیکت پرفورم میکنیم که ما استفاده از اینسترومنتس باید کنیم. ما اکاپلا هم پرفورمنس میتوانیم کنیم. این فرق است که کمپوزر یا دایرکتور چه میخواه. امروز استاد یک مثلا داده. امروز در کلاس که در این موزیکی چند بار گروه موزیک برمیگردن به شروعات کمپوزیشن بعد از 3 یا 4 دقیقه، یعنی که بعد از شروع میکنن و برمیگردن به شروعات از کمپوزیشن بعد از 3-4 دقیقه پرفورم میکنن. استاد گفته که این رفرین، یعنی که ما رفرین کلمه استفاده میکنیم برای این طریقه وقتی که برمیگردیم به شروعات از کمپوزیشن بعد از 3-4 دقیقه. و هندی کلاسیکل میوزیک هم کم انداز دارن که چنین است. مثلا در هندی کلاسیکل میوزیک چند بار طبلا و ستار مقابله میکنن، یعنی که کمپیت میکنن و بعد از چند دقیقه از مقابله آنها برمیگردن به شروعات کمپوزیشن. و این هم طریقه این انداز در وسترن کلاسیکل میوزیک استفاده میکنن.